اگه وارد دهه 60 یا 70 زندگی شدی، قطعاً به خاطر ضعیف شدن عضلاتت، با خستگی زیاد، مشکل در بالا رفتن از پله‌ها یا عدم تعادل مواجه میشی. ولی اینا همش به خاطر پیری نیست. در واقع یه عامل پنهون به نام سارکوپنیا وجود داره که عضلاتت رو تحلیل میبره بدون اینکه حتی خودت متوجه بشی. توی این ویدیو میخوایم نشون بدیم که این مشکل قابل درمانه و با تغییرات ساده میتونی عضلاتت رو دوباره تقویت کنی. پس اگه میخوای با افزایش سن همچنان جوان بمونی، تا آخر این ویدیو با من همراه باش. دوستان عزیز سلام. مطالعات نشون میدن که تا قبل از 70 سالگی ممکنه 40% از حجم عضلاتمون رو از دست بدیم. یعنی تقریبا نصف زورمون از بین میره بدون هیچ نشونه خاصی به جز یک حس بیحالی همیشگی. اما قضیه وقتی ترسناکتر میشه که بدون این کاهش عضله مساوی با افزایش 320% مشکلات حرکتی، در نهایت نیاز به واکر یا صندلی چرخدار. ولی خبر خوب اینه که یک گروه از دانشمندا با بررسی دقیق این پدیده به یک راه حل جالب رسیدن. بیشتر این تحلیل عضله ها به خاطر کمبود چند ماده مغذی توی بدن اتفاق میفته، نه صرفاً به خاطر افزایش سن و پیری. یعنی اگه اون مواد به اندازه و درست وارد بدنت بشه، حتی میتونی روند تحلیل عضلات رو متوقف کنی و یا عضلات از دست رفته رو دوباره بسازی. ولی قبل از اینکه ادامه بدیم عزیزان، برای حمایت از این ویدیو لطفاً ویدیو رو لایک کنید و برام کامنت بذارید که از کدوم شهر دارید شما این ویدیو رو تماشا میکنید. حالا بیایید با هم دیگه یه نگاه بندازیم به این 6 ویتامین و ماده مغذی که به گفته مؤسسه ملی پیری آمریکا میتونن قدرت عضلات رو برگردونن، حتی توی سنین بالا. مورد اول کوانزیم 10 هست. این نوع ماده یک جور مولکول انرژیزاست که توی میتوکندری سلول‌های عضلانی زندگی میکنه. میتوکندری مثل موتور سلوله و کوانزیم 10 سوختش هست. اما هر چقدر سنت بالاتر میره، سطح این ماده توی بدن شما کم میشه و تا 65% هم میتونه کاهش پیدا کنه. حالا نتیجهش چی میشه؟ خستگی، ضعف عضلانی و ناتوانی در انجام فعالیت‌های ساده. تازه داروهای مثل استاتین ها که برای کنترل کلسترول هم مصرف میشن، سطح کوانزیم 10 رو بیشتر پایین میارن. یعنی شما دارید یه دارویی رو برای سلامتیتون استفاده میکنید که از طرف دیگه به عضله ها دارن آسیب میزنن. مطالعات نشون دادن که اگه کوانزیم 10 رو بیاید به صورت مکمل استفاده کنید، عضله ها زودتر ریکاوری میشن، انرژی بیشتری داری و حتی علائم ضعف عضلانی هم کاهش پیدا میکنه. مورد دوم ویتامین B12، یک ویتامین حیاتی برای حفظ سلامت عصب‌ها و عضله‌ها. این ویتامین کمک میکنه پیام‌هایی که از مغز و عضله‌ها میرسن درست و بدون اختلال باشن. حالا وقتی که ویتامین B12 توی بدن شما کم میشه، ارتباط عصبی ضعیف میشه و نتیجهش میتونه باعث بی‌تعادلی، ضعف، لرزش و حتی تحلیل عضله ها بشه. مشکل اینجاست که خیلی از سالمندها به خاطر کاهش اسید معده یا مصرف داروهای مثل متفورمین یا آنتی اسیدها نمیتونن ویتامین B12 رو از غذاشون به اندازه کافی جذب کنن. یعنی شما حتی اگه غذای خوبی رو هم بخوری، ممکنه ویتامین B12 جذب بدنت نشه. حالا نکته مهمتر اینه که کمبود ویتامین B12 خیلی آروم و بی سر و صدا ایجاد میشه و علائم شبیه علائم پیریه. پس خیلی وقتا اصلا متوجه نمیشه که مشکل از کمبود ویتامین B12 هست. مکمل های B12 مخصوص سالمندان مثل مدل های زیرزبونی یا اسپری شک میتونن این مشکل رو توی شما کم کنن. مورد بعدی ویتامین دی. همه فکر میکنن ویتامین دی فقط به خاطر استخوان‌ها خوبه، ولی واقعیت اینه که عضلات هم گیرنده مخصوص ویتامین دی دارن و زمانی که ویتامین دی کافی نباشه، این گیرنده ها غیر فعال میشن و عضله شروع میکنه به تحلیل رفتن و ضعیف شدن. توی یه تحقیق علمی نشون داده شد سالمندهایی که میومدن مکمل ویتامین دی مصرف میکردن 20% کمتر از بقیه زمین میخوردن. یعنی تعادل و قدرت عضلانیشون بهتر شده بود. با توجه به اینکه نور آفتاب منبع اصلی ویتامین دی و خیلی از ما در معرض نور آفتاب به اندازه کافی قرار نمیگیریم، مصرف مکمل ویتامین دی یه راه عالی برای تقویت عضلاتمون هست.
هست. حالا بریم سراغ ویتامین C. شاید برات عجیب باشه ولی این ویتامین فقط به خاطر سیستم ایمنی بدن نیست. ویتامین C برای ساخت کلاژن ضروریه. کلاژن همون پروتئینی که ساختار عضله‌ها و تاندون‌ها و رباط‌ها رو نگه می‌داره. حالا اگه کلاژن کم باشه، عضله‌ها ضعیف، آسیب‌پذیرتر و ناپایدارتر میشن. ویتامین C همچنین یک آنتی اکسیدان قوی هم هست، یعنی عضلات رو میاد از استرس اکسیداتیو که عامل پیری و تحلیل عضلات هست محافظت میکنه. یک نکته خیلی جالب دیگه هم اینه که ویتامین C توی ساخت کارنیتین هم نقش داره. کارنیتین همون ترکیبیه که چربی ها رو میاد به انرژی تبدیل میکنه. یعنی شما اگه ویتامین C کافی نداشته باشی، عضلات حتی نمیتونن چربی رو به انرژی تبدیل کنن و در نتیجه شما دچار خستگی و ضعف عضلانی میشید. حالا بریم سراغ منیزیم. منیزیم یه ماده معدنی فراموش شده ولی فوق‌العاده مهم هست. منیزیم مسئول ریلکس شدن عضله هاست. حالا اگه کم باشه، عضلات همیشه تو حالت انقباض میمونن و این باعث میشه شما احساس گرفتگی، اسپاسم، درد و خستگی عضلانی داشته باشید. از طرف دیگه منیزیم توی ساخت ATP هم نقش داره. ATP همون انرژی سلولیه. بدون ATP انرژی برای حرکت وجود نداره. نکته جالبم اینجاست که خیلی از سالمندها معمولاً به خاطر داروها یا کاهش جذب گوارشیشون دچار کمبود منیزیم هستن بدون اینکه خودشون متوجه بشن. مکمل‌های ملایمی مثل منیزیم گلیسینات وجود دارن که هم قدرت جذبشون بالاست و هم عوارض گوارشی کمتری دارن. و اما آخرین و شاید شگفت‌انگیزترین ماده کراتین. شاید فکر کنی کراتین فقط به درد بدنسازها میخوره، اما واقعیت اینه که کراتین یکی از بهترین مکمل‌ها برای سالمندان هست. کراتین منبع انرژی سریع برای عضله هاست. وقتی میخوای ناگهان از جا بلند شی، تعادلت رو حفظ کنی یا حتی راه بری، بدنت میاد از کراتین استفاده میکنه. مطالعات نشون دادن که مصرف کراتین توی سالمندها میتونه باعث افزایش توده عضلانی، افزایش قدرت عضلانی، کاهش افتادن و حتی بهبود عملکرد ذهنیشون بشه. یک مزیت جالب دیگه کراتین هم اینه که نیاز به فاز بارگیری نداره. یعنی فقط با مصرف روزانه 3 تا 5 گرم شما میتونید به نتیجه دلخواهت برسید. حالا تصور کن که همه این 6 ماده رو با هم توی بدنت یه جا داشته باشید. مثل یک تیم قهرمان برای عضلات کار میکنن. کوانزیم 10 سوخت رسانه، ویتامین B12 عضلات رو وصل نگه میداره، ویتامین D عضلات رو فعال میکنه، ویتامین C ساختار عضلات رو نگه میداره، منیزیم عضله ها رو آروم میکنه و کراتین انرژی فوری بهت میده. در نتیجهش بدن قوی‌تر، متحرک‌تر، پر انرژی‌تر و مهمتر از همه مستقل‌تر داری. پس اگه احساس ضعف، تحلیل، خستگی یا ناتوانی داری، ممکنه فقط مشکل تغذیه‌ای داشته باشی، نه به خاطر افزایش سن باشه. یه آزمایش ساده خون، مشاوره با پزشک و شروع یک برنامه غذایی و مکمل هوشمندانه میتونه همه چیز رو برات تغییر بده. چون حفظ عضله فقط برای ظاهر نیست، برای حفظ استقلال و کیفیت زندگی بهتر هست. ممنون که تا اینجا با ما همراه بودید. اگه این اطلاعات براتون مفید بود، حتما ویدیو رو لایک کنید و اونو با دوستاتون به اشتراک بذارید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.